خب دیگه بسته، بریم واسه بزرگترین شروع یوتیوب. خب بچه من از خیلی قبل پیش میخواستم یوتیوب رو شروع کنم، اما دیگه نشد. بعضی کارا اومد جلو، حالا خیلی داستانا شد، ولی الان اومدم دیگه بتره کنم. یعنی بتره کنم، واقعا میخوام بتره کنم. یه کلیپی میگیرم که مغزتون چی کنه. البته اگه شما حمایت کنین، کمک کنین، ببین عالی میشه. خب بچه اولین ویدیویی که یعنی قبلا ویدیو زیادی ساختم، ولی خب الان حذفشون کردم، یعنی به درد نمیخوردن. الان هم چند تا ویدیو شورت گذاشتم توی چنل که چنل کم کم بیاد بالا. ولی این ویدیویی که گذاشتم اصلا مغزتون رو داره میتره کنه، یعنی تقریبا آمادش کردیم، ولی حالا خیلی شونده. الان این کلیپی که گذاشتم اولین کلیپ، 30 نفر من آدم جمع کردم. خب بیان توی یه دایره ای، هر آدم و توی یک دایره 2 ساعت بشینن و بعد مراحل رو طی میکنن که الان مراحل بهت نمیگم. طی میکنن که برسه به 2 نفر آخر، اینجا جنجالی میشه. 15 نفر آخرش به 3 گروه اینا آره اسپل نکنم نگم بهتون دیگه. اینجا من بهتون تضمینی میگم که اینجا دعواست توی 15 نفر. بعدم برسه توی 2 نفر دیگه هیجان رو میکشه. الان من واسه کلیپ های بعدی هم که الان 2 تا کلیپ، الان 2 تا محتوای خوب که اصلا مغزتون حی میکنه، راستشو بگم خیلی خفن درستشون کردم. الان این اولین کلیپه که 30 نفر آدم آوردم، چهارشنبه احتمال زیاد یا پنجشنبه میذارمش توی چنل دیگه. بتره کنین، یعنی واقعا بتره کنین، از همین الان بتره کنین دیگه. من به پشت شما اومدم و بعدن این کلیپ یه کلیپی میگیرم دیگه از این 30 نفر دیگه خفن تر. ببین یعنی ویدیوهایی میگیرم که بهتون قول میدم تا حالا توی یوتیوب فارسی نشده باشه، یعنی هیچی نگرفته باشه. با اینکه بنیامین شاید سلام، من احترام زیادی بهشون قائلم، واقعا اصلا رئیس یوتیوب فارسی هستن. بنیامین، سهیل سربا، سام صابری، اصلا هیچ کیمون حتی 100 تا دیگه ویدیو بگیرم من بهشون نمیرسم. ولی فکر نکنم تا حالا این ویدیویی که قراره من بگیرم با این آدمایی که جمع کردم، هیچ کدوم از این یوتیوبر خیلی خیلی بزرگ هیچ کدوم نگرفتن. پس حمایت کنید که بریم واسه اصلا ویدیویی که مغزتون بهتره. بریم واسه ادامه. بچه‌ها ما رفتیم خودمون یکم خوشتی کنیم، آره مثلا یه چیز بیان که کامل بهتون توضیح بدم از چی و از کجا میخوام همه رو شروع کنم. ببین خب من از اون روزی که خواستم یوتیوب رو شروع کنم اصلا سرمایه‌ای نداشتم. الان هم سرمایه‌ای ندارم، به زور دارم از رفیقام، از کسایی که از خانواده‌ام، از همه جا دارم میکنم. خب کمک میگیرم که اصلا ویدیویی بسازم توی یوتیوب فارسی بین این همه بزرگان که اسمشون گفتم و کسای دیگه هم هستن که خودتون میشناسید بیام بالا. ولی الان با کدوم وسایل؟ با وسایل اولین ویدیویی که الان داریم چهارشنبه یا پنجشنبه، بستگی به ادیتور داره. خب خیلی سرمون شروع بوده. الان من دوشنبه امتحان ریاضی دارم، تجدید شدم، ریاضی رو 9.5 گرفتم. من آخه اون معلم رو من الان چهارشنبه یا پنجشنبه اون ویدیویی که گذاشتم تا حالا توی یوتیوب فارسی ندیدید، بهتون قول میدم. خب مگه این که ویدیوی بنیامین بود با یوتیوب با 50 تا یوتیوبر که اون دیگه اصلا نمیاد مثل اون چیز، مثل اون ویدیو بنیامین. ولی این ویدیویی که میذارم توی تا حالا بجز اون یک همیشه باید داشته باشه هیچکی نذاشتی توی یوتیوب فارسی. توی یوتیوب فارسی اصلا اینجور چیزی نبوده. من الان بگم چی؟ الان من خدا وکیلی خیلی خستم، یعنی 4 روزه دارم واسه امتحان دوشنبه میخونم. اینکه هیچی 4 روزه من دارم با حداقل 50 نفر آدم سر و کله میزنم، با این 30 نفر که جدا، با خودم که با مغز خودم الان 1000 نفر توشم. خب با فیلم بردارا 3 تا فیلم بردار، با اونایی که صدا رو میسازن، با اونایی که ادیت میکنن، با اونایی که تامنیل میزنن، 4 روزه هم دارم همین این کارا رو میکنم. واسه چی؟ واسه اینکه یه ویدیویی بسازم که اصلا عشق کنید. ببین عشق خال میدم بهتون، اصلا یه چیزی باشه مغزتون کوک کنه. اینجور واسه این چجوری تا تونسته این ویدیو رو بسازه، انقدر خفن میسازنش. ولی خب اصلا اول از همه فکر کنیم من اصلا یه ویدیویی گذاشتم مستر بیست، ولی تا اون جایی که اگه شما از من حمایت نکنید چیزی راه نمیره. اینو خودتون قبول کنید. یعنی اگه شما نباشید منم نیستم. یعنی الان من اومدم توی یوتیوب با پشتوانه کی اومدم؟ اول خدا و بعد شما. یعنی اگه دیگه خودتون میدونید چرا توضیح بدم.
حمایت کنید، از سمی انا سابسکرایب کنید که وقتی ویدیو رو گذاشتم برید ببینید، عشق کنید، خدا کنه با این ویدیو برسم بالا. بعدن یه ویدیویی تو مغزمه که تا حالا توی یوتیوب فارسی ندیدید. میخوام یه کارایی بکنم که مغزتون منفجر بشه که این پسر چجوری تونسته این حرکاتو بزنیم. ولی من الانم میگم که هیچ وقت الان با این ویدیو رو بذارم نمیرسم به بزرگای یوتیوب. ما از اونا هر چی داریم از اونا یاد گرفتیم. بنیامین، سهیل، سام صابری، نمیدونم دیگه همه رو می‌ناسید، الیستوری، حالا چرا اسم بدم. ولی من قول میدم که یه ویدیویی بسازم که اصلا عشق، ببین عشق کنید، فقط معطل باشید که یعنی صبر کنید چهارشنبه یا پنجشنبه برسه ساعت 2 ساعتش رو دقیق میگم. حالا پست میذارم که چهارشنبه یا پنجشنبه است، فردا پست رو میذارم. فقط این که عاشق یکتونم، اینو بدونید. من خیلی دوستتون دارم، با پشتوانه شما اومدم توی یوتیوب و یه ویدیوهایی میسازم که اصلا بگید ایول بابا عشق کردیم. خب دوستان، رفیقان، الان این بود از ویدیو معرفی. خب الان چند تا ویدیو شورت دارم که اونا اصلا هیچ گذاشتم که چنل یکم بیاد بالا. ویدیو بلند هم یعنی ویدیو بزرگم گذاشته بودم ولی به درد چی نمیخورد کیفیتشون با اینی که قرار بذارم. اونا اینجا بودن، این اصلا مشخص نیست. سقف ما رد میکنه. این خونه هم که میبینین خونه خودم. خب یکم خیلی شلخت است. خب دیگه میبخشید، من خیلی خستم. بریم واسه ادامه چنل